میرویم به افغانستان که در این کشور 3 عضو بلندپایه گروه جنگجوی شبکه حقانی و طالبان افغان را با یک اسیر آمریکایی و یک معلم استرالیایی تبادل میکنند. به همین ترتیب در مقابل 3 نفر جنگجو، کوین کینگی 60 ساله و تیموتی ویکسی 48 ساله از اسارت گروه طالبان رها میگردند. تصمیم گرفتیم که 3 تن از زندانیان طالب را که از کشورهای بیرون در همکاری نزدیک و همه‌جانبه شرکای بین‌المللی ما دستگیر گردیده و از مدت بدین سو در توقیفخانه بگرام زیر نظارت دولت افغانستان بودند به طور مشروط از بند رها سازم. این 3 نفر عبارتند: حاجی مالی خان دیوالی خان زوی، عبدالرشید محمد عمر زوی، انس جلال الدین زوی. روز سه‌شنبه در یک نشست مطبوعاتی رهبر افغان تاکید کرد که جنگجویان رها شده زیر نظر نظامیان آمریکا به کشور قطر فرستاده می شوند. در مشوره با شرکای بین‌المللی افغانستان و به خصوص ایالات متحده آمریکا ما مکانیزم و روش را در پیش گرفته ایم که رهایی مشروط این 3 نفر به معنای تقویت صفوف دشمن و تشدید عملاتشان نخواهد شد. تدابیر مشترک بین ما و شرکای بین‌المللی ما چنان است که این تصمیم دشوار اما قابل درک بتواند هم قوت ما را به نمایش بگذارد و هم نیت ما را که خواهان صلح هستیم و برای اعتماد سازی، آغاز مذاکرات رو در رو و حل صلح‌آمیز این بدبختی توان و اراده اتخاذ تصمیم‌های سخت و جدی را نیز داریم.